سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میسا هستم و خوش اومدین به درس سوم از پلیلیست جدیدمون به اسم Link, Build, Speak که توی این پلیلیست ما با هم دیگه یاد میگیریم چجوری جملاتمون رو گسترده تر بکنیم، ساختارشون رو پیچیده تر بکنیم برای اینکه بتونیم مکالمات بهتری، کانورسیشن های بهتری رو با افراد انگلیسی زبان برقرار بکنیم. این درس ها به خصوص اگر که برای آزمون دارین آماده میشین، حالا یا آزمون آیلتس یا آزمون تافل یا هر آزمون دیگه ای، خیلی به دردتون میخوره به خاطر اینکه بهتون کمک میکنه بتونین جملاتتون رو گسترده تر بکنین. پس تا آخر درس سوم همراه من باشین. قبل از اینکه درس رو شروع بکنیم وارد کامنت ها بشین. اولین کامنت یه لینکی براتون گذاشتم، مستقیما وارد چنل تلگراممون میشه. از اونجا فایل PDF رو دانلود بکنین که بتونین تمرین بکنین. از اون مهمتر مطمئن بشین که توی تلگراممون جوین هستین، به خاطر اینکه به زودی خبرهای بسیار هیجان انگیزی براتون داریم. بریم سراغ درس امروز. Why do you think exercise is important? Personally, I believe exercise is essential for a healthy and happy life because it improves both my body and mind. These days, many people spend long hours sitting at a desk or using their phones, so they often feel tired and sluggish. I try to avoid that by moving my body regularly. I began working out a few times a week and it completely changed how I feel during the day. Now I have more energy and I sleep better at night. I sometimes get anxious after a long workday, so I go for a quick run, which helps me clear my mind. Regular exercise reduces stress and boosts mental clarity. Activities such as yoga or stretching also calm me down after a busy day. Therefore, I believe we should all find some form of physical activity that we enjoy, whether it's dancing, swimming, or just walking in the park. In short, exercise is not just about staying in shape. It's about feeling better, thinking more clearly, and living with more energy. Perfect. بچه این سوال میتونه سوال بخش سوم سپیکینگ آیلتس باشه یا آزمون دولینگو باشه یا هر آزمونه که دیگه که دارین میدین. ممکنه ازتون توی کیو کارد یا پارت دوم ازتون یه سوال راجع به یه ورزشی که دوست دارین بپرسه و تو پارت سوم که فالو آپ کوئسچن ها هستش بیاد ازتون بپرسه اوکی so why do you even think exercise is important؟ چرا اصلا فکر میکنید تمرین کردن یا اکتیو موندن مهم هستش که میتونین یه سمپل انسری مثل این بدین. خب بیایم سراغ بررسی جملاتمون و ببینیم که آقا ما این جملات رو اصلا چجوری ساختیم و چجوری به هم ربطش دادیم. اول از همه اومده با باور خودش یا اون چیزی که خودش باور داره شروع کرده. I'm just gonna turn this on. Perfect. Okay. خب اومده گفته personally شخصاً I believe exercise is essential, is important for a healthy and happy life. من فکر میکنم که اکتیو بودن، تمرین کردن، ورزش کردن is essential. Essential means vital, means important. مهمه for a healthy and happy life. برای یک زندگی سالم و خوشحال. Why؟ چرا؟ Because it improves both my body and mind. به خاطر اینکه هم باعث بهبود یا بهتر شدن بدنم میشه هم ذهنم. خب ببینین اول اومده جملهش رو با یک استیتمنتی شروع کرده. من فکر میکنم که اکسرسایز کردن برای اینکه زندگی خوشحال و سالمی داشته باشیم مهمه. اینجا جمله رو تموم نکرده، اومده یک نکته دیگه به جمله اد کرده با پرسیدن یک سوال ساده از خودش. حالا چرا من فکر میکنم مهمه؟ Because it improves both my body and mind. خیلی راحت با یک سوال کوتاهی که از خودش پرسیده اومده جمله رو اکسپند کرده. پس because it improves okay perfect improves my body and mind. pس با یک سوال ساده why و یک جواب ساده because اومده جملهش رو طولانی کرده. حالا real life examples. بچه ها خیلی مهم هستش که ما وقتی که میخوایم جمله هامون رو طولانی بکنیم real life example بدیم. Okay, so I'm just gonna write this down here for you. Real life
examples. وقتی که ما داریم صحبت میکنیم اوکی میتونیم با استفاده از مثال هایی که تو زندگی واقعیمون هستش یا چیزایی که تو زندگی واقعیمون اتفاق میفته جمله رو اکسپند بکنیم. مثلا یه چیزی که این الان اومده توی جوابش اضافه کرده اینه که امروزه خیلی از کارا پشت میز هستن، خیلی فعالیت نداری یا همش نشستی داری تلفنتو موبایلتو چک میکنی. اومده یه real life example داده که توی درسای قبلا بهتون گفته بودم real life examples are so important, okay? So these days many people spend long hours sitting at a desk or using their phones. این روزها خیلی از آدما ساعتهای بسیار طولانی رو میذارن پشت میز میشینن or using their phones یا دارن همش از تلفن موبایلشون استفاده میکنن. So they often feel tired and sluggish. So به همین علت همش احساس خستگی و کسلی دارن. sluggish بچه‌ها یعنی وقتی که حرکتتون کند میشه، بی‌حس و حال میشه، درست راه نمیرین، به اون حالت میگن sluggish. Okay? It's a very good adjective to learn. So these days, many people spend long hours sitting at a desk or using their phones. نگاه کنین دوباره جمله رو اینجا تمام نکرده. اومده گفته به خاطر همین so they often feel tired and sluggish. پس دوباره جملهش رو اومده اینجا بهش یک پوینت دیگه اد کرده. جمله رو همونجا تموم نکرده. I try to avoid that by moving my body regularly. من سعی میکنم که از این موضوع، از این که sluggish بشم، tired بشم، دوری بکنم از طریق همش بدنم رو تکون دادن یا همش فعالیت داشتن. Okay? So, personally, I believe exercise is essential for a healthy and happy life because it improves my body and mind. These days, real life example. Many people spend long hours sitting at a desk or using their phones, so they often feel tired and sluggish. I try to avoid that by moving my body regularly. بعد اومده اون real life example رو به خودش نسبت داده. من این کارو نمی کنم، به جاش همش اکتیو هستم. خب حالا اومده more examples about yourself. میتونی حالا الان اینجا جملت رو دوباره expand بکنی با یک مثال از day to day life خودت بزنی یا اینکه یک مثال از زندگی واقعی خودت بشه. So a personal example. This is a personal example. Okay, so personal example. اومده دوباره یک مثال زده از خودش. I began working out a few times a week and it completely changed how I feel during the day. من شروع کردم به چند بار در هفته ورزش کردم و به طور کامل این که در طی روز چه حسی دارم چه حالی دارم رو عوض کرد. مودم رو به شکل کامل عوض کرد. It completely shifted my mood or changed my mood, changed how I feel during the day. Now I have more energy and I sleep better at night. Comparison. اینجا یه comparison داریم، یه مقایسه داریم. Now حالا الان I have more energy and I sleep better at night. من انرژی بیشتری دارم و شبا راحت‌تر میخوابم. I sometimes get anxious after a long work day. بعضی وقتا بعد از یک روز طولانی استرس میگیرم، اضطراب میگیرم. So I go for a quick run which helps me clear my mind. میرم برای یک دو سریع و باعث میشه که ذهنم رو خلوت بکنم. So I go for a quick run which helps me clear my mind. دوباره اومده گفته به همین خاطر، به همین دلیل میرم برای quick run. So personal example. دوباره برگشته اومده از فواید اکسرسایز کردن میگه اوکی سو ببین جمله رو شروع کرد نظرش رو گفت یه ریل لایف اگزمپل داد یه پرسونال اگزمپل داد حالا دوباره برمیگرده برای اینکه موضوع رو ببنده جمعش بکنه دوباره برمیگرده به موضوع اصلی. Regular exercise reduces stress and boosts mental clarity.
فعال بودن یا تمرین مداوم باعث میشه که هم استرست کمتر بشه، هم شفافیت ذهنیت رو بده. یعنی باعث میشه که ذهنت بهتر کار بکنه. شفافیت ذهنیت رو یا mental clarity رو بیشتر میکنه. It boosts, increases. So boost means increase. Reduce. Okay, so reduce and boost are opposites. Okay, so these are opposites. Activities such as yoga or stretching, تمرین هایی دوباره میبینید another example, activities such as yoga or stretching or Pilates also calm me down after a busy day, after a hectic day, after an exhausting day. تمرین هایی یا ورزش هایی مثل یوگا، مثل استرچ کردن، مثل پیلاتس باعث میشه که بعد از یک روز خیلی طولانی و پر استرس آروم بشم. Therefore, so I believe we should all find some form or sort of physical activity. به همین خاطر میبینین دوباره جملهش رو ادامه داده. به همین علت so therefore I believe we should all find some sort of physical activity that we enjoy. باید یه تمرین رو پیدا کنیم که به همون چیز میده، لذت میده یا دوست داریم، مثل whether it's dancing، حالا ممکنه دانسینگ باشه، رقص باشه، swimming، شنا باشه، or just walking in the park یا حتی قدم زدن در پارک. و جمع‌بندی in short exercise is not just about staying in shape. تمرین کردن فقط به معنی این که یا ورزش کردن فقط به معنی این که خوش فرم باشی، رو فرم باشی، خوش هیکل نیست. It's about feeling better, thinking more clearly and living with more energy. ورزش کردن همچنین معنی این هستش که احساس بهتر از خود داشته باشی، بهتر فکر بکنی و با پر انرژی تر زندگی بکنی overall. پس این closingش هستش. Okay? So here's the closing section. Okay? پس بچه ها بهتر هستش که ما وقتی که میخوایم قبل از اینکه جمله‌ام رو کلوز بکنیم همونجوری که دیدین توی این پاراگراف 1 2 3 سوم میبینین دوباره اومد رفتش را راجع به تاپیک صحبت کرد، نظر شخصش رو دوباره تکرار کرد و بعد اومد بسش. پس جمله من چجوری شروع شد؟ Personally I believe exercise is essential. نظر شخصش رو داد. چرا؟ به این علت. بعد اومد یه real life example داد که اومد گفتش امروزه مردم همش نشستن پای تلفناشونن. بعد اومد یه مثال از خودش زد. بعد سویچ کرد دوباره این که چرا من فکر میکنم مهمه یا اینکه چرا اصلا اکسرسایز کردن مهمه چون باعث کاهش استرس و اضطراب میشه و بعد جملهش رو بست. اینجا بچه ها توی این چند تا پاراگراف میتونین ببینین که so therefore چجوری استفاده شده توی پاراگراف اول. So they often feel tired and sluggish. So I go for a quick run. Therefore I believe we should all find some sort of or form of physical activity. اینم از این. پس این سوال اگر براتون مطرح بشه یا اگر بخواین راجع به این موضوع با هر کسی صحبت کنین الان دیگه میدونین چجوری میتونین راجع به صحبت بکنین. یه سری لغت هم با هم دیگه یاد گرفتیم. میتونین از این قالب بچه‌ها قالبش این که نظر شخصی تو بدم بگم چرا، یه real life example بدم، یه personal example بدم، دوباره بیام بگم چرا فکر میکنم مهمه یا چرا اصلا اکسرسایز مهمه و ببندم. از این قالب استفاده بکنیم برای اینکه جملات خودتون رو بزنین یا جواب خودتون رو بدین. لطفاً به عنوان تمرین برای اینکه به خودتون این قول رو بدین، این کامیتمنت رو بدین که من این ویدیو میسا رو دیدم و تمرین کردم، این کامیتمنت و این قول رو بدین که بعد از اینکه درس تموم شد حالا یا بلافاصله یا چند ساعت بعدش یا فرداش سمپل انسر خودتون رو یا نمونه جواب خودتون رو توی کامنت ها برام بذارین. من قول میدم بخونم، اگر جایش احتیاج به کرکشن یا تصحیح داشت براتون درست بکنم. این کار باعث میشه که یک تمرین کرده باشین، خودتون رو وادار کرده باشین به تمرین کردن. دو، دوستاتون میان جواب شما رو میخونن، از جوابای شما کلی نکته یاد میگیرن و جوابای خودشون رو ارائه میدن. مرسی که تا آخرین درس همراه من بودین. مرسی که امروز در کنار
خیلی کارهای بیهوده‌ای که میتونستین انجام بدین، به خودتون احترام گذاشتین، به زمانتون احترام گذاشتین و یک ویدیویی رو دیدین که یک قدم به هدفتون نزدیکترتون کرد و مرسی از اینکه میسا و فرزبان رو برای محتوای مفید امروزتون انتخاب کردین برام. خیلی ارزشمنده. حتما این ویدیو رو لایک بکنین، با دوستان خودتون به اشتراک بذارین تا اون هم بتونن از بیش از 1300 ویدیو رایگانی که تو چنل هستش استفاده کنن. تا یک ویدیو دیگه. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.